جنگ، این دفاع مقدس، در کنار خساراتی که برای ما داشت فواید و منافع بزرگی هم داشت. این منافع از اون خسارات به مراتب بزرگتر و بیشتره. خسارت‌های ما در اونجا عبارت بود از خسارت‌های انسانی و مادی، یعنی جوانهایی رو از دست دادیم، خانواده‌های عزیزانشون رو از دست دادن، داغدار شدیم هممون برای جوانها. و خسارات مادی پیش آمد. کشور از لحاظ ظواهر سازندگی یه مقداری عقب افتادگی پیدا کرد، یه برهه‌ای. اینها خسارات جنگ. همه جنگ ها اینجور خساراتی داره، لکن منافع جنگ منافع بلند مدت بود، منافع ماندگار بود. البته منافع کوتاه مدت هم داشت، منافع نزدیک هم داشت.